خب همونجور که درخواست کرده بودیم میخوام علائم راهنمای رانندگی رو براتون به زبان فرانسه بگم. البته خب طبیعتا این همه علائم نیست، ولی خب چند تا علائمی که مهم هستش و من برای شما انتخاب کردم. سینیالیزاسیون آن فرانسه یا پنو سینیالیزاسیون، اوکی، میشه علائم راهنمای رانندگی. اولین به صورت علائم رانندگی که من در نظر گرفتم اینه: پاساژ پور اکولیه، یعنی محل عبور دانش آموزان. البته هر کدوم از اینا بستگی به وضعیتش داره، ولی خب علامت این به اصطلاح بچهای مدرسه رو که میبینید این یعنی به اصطلاح محل عبور دانش آموزان. خب علامت بعدی میگه شوسه اینونده. اینونده یعنی مسیری که آب گرفته. خب یه بخشایی از به اصطلاح اون مسیر رو یا اون جاده رو آب گرفته. لو پنو شوسه اینونده اندیک یعنی نشون میده کشمه شما یعنی راه که recouvert d'eau یعنی با آب پوشیده شده. از certains endroits یعنی تو برخی جاها آب گرفته. خب این علامت آب گرفتگیه، اینم جاده است. بعدی چیه؟ انفورماسیون توریستیک، این اطلاعات گردشگری. دفتر اطلاعات گردشگری. سینیالیزاسیون دو سوختی. سوختی یعنی خروجی. خروجی یه به اصطلاح مثلا بزرگراه‌ها میگن سوختی، اگزیت. ور یعنی به سمت. ابیرو d'information توریستیک، به سمت به اصطلاح دفتر اطلاعات گردشگری. انترسکسیون یعنی چهارراه، تقاطع. ویتس رکومانده. ویتس یعنی سرعت، رکومانده یعنی توصیه شده. و سرعت توصیه شده مثلا اون تابلوهایی که این رنگی نارنجی هم بیشتر به نزدیکی یه محل کارگر و اینا یه تابلوهای این رنگی میزنن. که ویتس لیمیت دو ویتس. لیمیت دو ویتس یعنی حد اکثر سرعت. ویتس یعنی سرعت، لیمیت یعنی محدودیت. خب اینا این برای وقتی که نزدیک محل کار میشیم. این یکی به طور کلیه مثلا میگیم ماکسیموم 70 است. سپنو یعنی این تابلوها اندیک نشون میدن لا ویتس ماکسیمال، حد اکثر سرعت. اتوریزه یعنی مجازه. اپروکسیمیته دون ار دو ترافای، در نزدیکی یک محل کار. ال دوا اتر اندیکه یعنی باید نشون داده بشه پر un nombre با یه عددی dont le dernier chiffre est 0 که آخرین رقم 0 باشه. که اکسه انتردی و کمیون. اکسه یعنی دسترسی، انتردی یعنی به اصطلاح ممنوع، و کمیون همون کامیون که ما فارسی میگیم یعنی کامیون. ورود کامیون ممنوعه. البته این هر کدوم تابلوهای معنی داره ها. مثلا این یکی رو ببینید، مثلا از ساعت x تا ساعت y except livraison local، به غیر از به اصطلاح اون حمل و نقل‌های محلی. خب یا بعضی از اینا مثلا میگن که بیشتر اینقدر به اصطلاح چیزش به اصطلاح وزنشه، بیشتر اینقدر طولش یا بیشتر از اون مجاز نیست. این پاساژ پور کامیون، محل عبور کامیون. قبلیه ورود کامیون ممنوع بود، این پاساژ یعنی محل عبورشونه. سینیال اوانسه دو دیرکسیون دو ووا، تابلو جهت گردش تو چهارراه و تقاطع است. خب اینا دقیقاً بهتون نشون میده که کجا به کدوم جهت میتونید بپیچین. ببین مثلا اگه شما سمت راست یه تقاطع وایسادین، یعنی تو خیابون سمت راست هستین، تابلو به این سمت هم تو خیابون هم تابلویی که دارین میبینید، یعنی کف خیابون هم همچین علائمی کشیده شده. شما نمیتونید مثلا مستقیم به سمت چپ برید، یعنی مثل ایران نیست. منم بار اولی که رفته بودم برای آموزش رانندگی، اون مربی بهم همینو گفت مثل ایران نیستش که هر جا دلت خواست گردش کنی. وقتی سمت راست هستی فقط میتونی سمت راست بری، تابلو اینطوری داره. در نتیجه اگر هم اشتباه کرده باشی باید بری دوباره برگردی. خب سبقت ممنوع،
interdiction de dépasser. dépasser یعنی سبقت گرفتن. interdiction interdit اینا یعنی ممنوعه. اوکی. voie réservée یعنی مسیر رزرو شده. یا کجا میفهمیم که مال رزرو برای کیه؟ اینجا نوشته بوس یا نوشته تاکسی. این مشخصه، فقط مثلا اتوبوس، فقط تاکسی. میگن ساعت 15:30 تا 18:30 از کی؟ از لندی وانتخودی. لندی یعنی دوشنبه، وانتخودی هم یعنی جمعه. از دوشنبه تا جمعه این مسیر مال اتوبوس است. fusion de voie یعنی لاین ادغام میشه. نگاه کنید دو تا لاین بوده، به خاطر این گفتم این رنگ برای مسیرهایی که دارن کار میکنن. اینجا به هر دلیلی مثلا به خاطر مسیر کار و اینا یه جایی از ادغام شده. Le panneau indique sur un chemin public comportant plus d'une voie de circulation dans le même sens. یعنی این نشون میده که توی به اصطلاح جاده یا خیابونی که عمومی هستش بیشتر از یک مسیر حرکت توی یه سمت رو داره که چی؟ کونده و یکی از این مسیرها دو سیرکولاسیون تامپوریرمان فرمه. تامپوریرمان یعنی موقتا بسته است، فرمه en raison de به دلیل travaux کار qu'il y a lieu d'emprunter celle demeurée ouverte à la circulation. خب فقط هم باید اونی که به اصطلاح باز هستش رو انتخاب بکنیم. خب این مسیر رو هم که ادغام میشن میان میشه یه مسیر. یکی پرت de voie هستش، یعنی تعداد لاینمون کم میشه. indique que le nombre de voies dans le même sens de circulation est réduit. نشون میده تعداد مسیرها اون لاینایی که داخل به اصطلاح یه طرفه، خب مثلا فقط به سمت مثلا رفت و برگشت، سیرکولاسیون ردوی. ردوی یعنی کاهش پیدا کرده. ویراژ یعنی به اصطلاح پیچ جاده، به پیچ جاده نزدیک میشه. اندیک la proximité d'une ou de plusieurs courbes. courbe یعنی پیچ. sur un chemin public نزدیک شدن به یک یا چند تا پیچ رو نشون میده. این هم ویراژه، به پیچ نزدیک میشی. خب surveillance routière. surveillance یعنی نظارت. اوکی. پس به دوربین چراغ قرمز نزدیک میشی. نگاه کنید دوربین داره ف روژ، یعنی آتیش، روژ یعنی قرمز، ف روژ یعنی چراغ قرمز. بعد میگه اینجا تو این چراغ قرمز حتما یه دوربین هست. travaux mécanisés یعنی محل انجام کارهای عمرانی مکانیزه. این رنگ تابلو رو نگاه کنید، مکانیزه که کلمه فرانسه است. شوسه گلیسانت یعنی جاده لغزنده است. نکنید اینجوری میچرخه. گلیسانت یعنی لغزنده. risque de chute de pierre خطر ریزش کوه. شوت یعنی میریزه، پیر هم یعنی سنگ. پساژ اتخوا یعنی جاده باریک میشه، که اتخوا یعنی باریک میشه. برقه یعنی موقتا مسدوده. چرا میگم موقتا؟ چون رنگش این رنگیه. خب و برای جاهایی که دارن کار میکنه فعلا بی بسته است ولی بعد باز میکنن. سینیال اوانسه دو سینیالور روتیر حضور یه شخص برای هدایت ترافیک. نزدیک شدن به یه جایی که یه آقا اینجا واسطه داره ترافیک رو هدایت میکنه به خاطر مسیر عمرانی و کاری. اکسه ا لوتوروت دسترسی به اتوبان. اتوروت یعنی اتوبان. اوکی. این چیزی که مشخصه دسترسی ها توی اتوبان نشون میده. اینجا نوشته وست مونترال است کبک. این سمت شرق و اینم سمت غرب. سده لو پاساژ یعنی حق تقدم به طرف مقابل. این علامت میدونه. میگه سده ییلد کنی یعنی حق تقدم باید بدیم به طرف مقابل. این تابلو یعنی تابلو توقف، استاپه و در واقع تو فرانسه میشه عقه.
تو مثلا توی کبک تو کانادا یه همچین علامتی رو بیشتر میبینی، اره یعنی توقف. ایست، surveillance routière، دوباره اینم مال به اصطلاح کنترل با دوربینه، علامت دوربینه. ویتس هم یعنی سرعت. défense de jeter des ordures، ordure یعنی آشغال. défense هم مثل interdiction یعنی ممنوع بودن یه چیزی. jeter یعنی انداختن، خب ریختن زباله ممنوع. interdiction de camper، چادر زدن ممنوع، یا کمپینگ نمیتونی داشته باشید. استاسیونمان انتردی، پارک ممنوع. استاسیونه یعنی پارک کردن، استاسیونمان یعنی پارک، انتردی یعنی ممنوع، پارک ممنوع. انتردیکسیون دو فر د فو د کامپ، آتش روشن کردن ممنوع، آتش توی کمپینگ. اوکی، فر د فو یعنی آتش روشن کردن. interdiction d'aller tout droit، tout droit رو بهتون گفتم یعنی به سمت مستقیم، یعنی حرکت همجور مستقیم ممنوعه. صاف که بخواه حرکت کنیم ممنوعه. این چی میگه؟ گردش به چپ ممنوعه، پس میشه interdiction de tourner à gauche. tourner یعنی چی؟ یعنی گردش کردن و پیچیدن به سمت چپ ممنوعه. این هم نگاه کنید، قرمزا همیشه یعنی ممنوع. این داره interdiction de tourner à droite، گردش به راست ممنوعه. interdiction de faire demi-tour، demi-tour یعنی دور بزنیم، خب دور زدن ممنوع. arrêt interdit، arrêt بهتون گفتم یعنی توقف، توقف ممنوع. اگه دو تا از این تابلو ببینید فاصله بین دو تا این دو تا تابلو رو اصلا نمیتونید وایسید. port obligatoire de la ceinture de sécurité، بستن کمربند ایمنی الزامیه. obligatoire یعنی اجباریه، سنتور یعنی کمربند، سنتور de sécurité یعنی کمربند ایمنی. passage pour animaux de ferme، animaux de ferme یعنی حیوانات اهلی، محل عبور حیوانات اهلی. signal avancé de feu de circulation، به چراغ قرمز نزدیک میشیم. سینیال avancé نه پیشا پیش گفتیم اینو. خب اینم به معنی تقاطع هستش. intersection یعنی تقاطع. خب اگه سوالی دارین تو قسمت کامنت برام بذارین و یادتون نره که کانال من رو معرفی بکنید و حتما سابسکرایب بکنید، اون زنگوله رو بزنید تا هر موقع براتون ویدیو گذاشتم شما خیلی راحت متوجه بشین که ویدیو جدید من اضافه کردم و اون ویدیوها رو ببینید. موفق باشید.